همینطور ژاپن برق تولید می‌کند. با استفاده از قدم‌های مردم، توکیو یکی از شلوغ‌ترین شهرهای جهان این کاشی‌های خاص مشکی را روی پیاده‌روها نصب کرده است. هر بار که کسی روی آنها قدم می‌زند، کاشی‌ها انرژی جنبشی حاصل از قدم‌ها را جذب کرده و آن را به برق تبدیل می‌کنند تا با هر قدم آینده شهر را تغذیه کنند. در مرکز این تکنولوژی فیزوالکتریک قرار دارد که فشار مکانیکی را به انرژی الکتریکی تبدیل می‌کند. هر قدم می‌تواند 10 لامپ را برای 20 ثانیه روشن کند. این تکنولوژی اکنون در حال گسترش در سراسر جهان است و چندین کشور اروپایی آن را در مناطقی با ترافیک بالا مانند استادیوم‌های فوتبال و پارک‌های تفریحی پیاده سازی کردند. هر ذره انرژی جنبشی به حد اکثر می‌رسد و به انرژی سبز تبدیل می‌شود. به طوری هر قدم جزئی از آینده‌ای پایدار است. کی فکر می‌کرد که هر قدمی که برمی‌داریم به طور خاموش دنیا را تغییر می‌دهد و پیاده روی را به یک تجربه درخشان تبدیل می‌کند؟ چقدر جالب است!